تاریخ 23 سنبله روز سه شنبه سال 1400 مقبره احمد شاه مسعود است. بعض مغرضین متعصبین که شخصی خودش داشتن شیشه از زیر شکستانده بودن. قبل از آمدن مجاهدین امارت اسلامی ما دوباره او را فعال کردیم، درستش کردیم. فعلا مجاهدین امارت اسلامی میبینن که حضور دارن. این قبر است، همه شیشه هایش سالم هستند، دوباره درست شده. اما ای که شایعات بود کار مجاهدین امارت اسلامی است، ما او را رد میکنیم. ما هیچ شیشه زیر نشکستانده بودیم. خود کسایی که با این تبعیض داشتن با این خوب نبودن، خود مردم محل شکستانده بودن، ما دوباره فعالش کردیم. همه ساختمان الحمدلله جور است، هیچ گونه تخریبی وجود نداره. شما همه را مشاهده میکنین. مجاهدین امارت اسلامی نیست در محل قرار دارن. همه گنبدهش هم درست است، خود قبر هم درست است. داخل قبر احمد شاه مسعود دیدیم، این بیرونش است. مجاهدین امارت اسلامی حضور دارن. کدام شیشه که